بسم الله الرحمن الرحیم. موضوع فعلی ما شما how to disable or enable the removable devices. چطور بدانیم removable device مانند CD روم. خود CD که از removable است، صحیح سنه؟ عادش میکنی پس ریمووش میکنی، عادش میکنی. آیا می بلتن هارد درایو ما شما میدانیم به شکل چی کنیم؟ هر دقیقه بکش پس داخل کو خود چند دفعه اگر این رقم شد دفعه 11 باز خراب میشه. اما درست نه؟ ریموویبل یعنی هدف فعلی ما شما بالای CD روم است یا DVD روم میگیم یا DVD درایو. How to disable or enable the ports. پورت های مختلف داریم به خاطر ریموویبل دیوایس های خود مانند فلش و چپ و بلاوگتر. باز هم چطور بدانیم پورت های خود فال و غیر فال بسازیم توسط البته یوتیلیتی که با خود اپریتینگ سیستم زبان است به نام دیوایس منیجر. توسط از این ان شاء الله ما شما باز توسط سافتویر هم خواهد خواندیم که چطور یک سافتویر می داشته باشیم که این موضوعات رو. خب من در قدم اول چطور بدانیم که CD drive یا CD روم یا removable devices یا storage devices. من در قسمت اگر در خود DVD drive رایت کلیک میکنیم پراپرتیز، چون موضوع قبلی را خوانده بودیم گفتیم توسط سکیوریتی کار ما شما بالای درایو های خود میتونستیم هارد درایو بیاریم، اما فعلا بالای این موضوع اجرا کرده نمیتونیم. خب پس به این خاطر که من میخوام این غیر فعال بسازم میریم ما شما در قسمت دیوایس منیجر مای کامپیوتر رایت کلیک manage یا از طریق کنترل پنل ادمنستریتیو تولز از اونجا از دسک منیجمنت میریم یا کامپیوتر منیجمنت. خب من بالای قسمت دیوایس منیجر فالحال خب ما شما داریم CD درایو یا DVD درایو خودم ما میتونیم از این کار بگیریم. به خاطر غیر فعال ساختن از این من در قسمت DVD یا CD درایو ممکن چندین دانه باشه، هر قدر که باشه در اینجا لست میشه. پس فالحال ما بالای زیر رایت کلیک میکنم از اینجا برش میگم disable. بعدا yes disable که گفتیم در اینجا ببینین یک ارو یا یک چلیپا بالایش قرار یک ارو همیشه disable که میکنیم دقیق باشیم که یک ارو شما میفهمین که disable. پس اینال اگر ما در قسمت مای کامپیوتر میرم در اینجا هستم و دیوید درایو ما اینی ورچوال است، این توسط یک سافتویر که انستال میشه که باز ما شما انشاءالله خواهد خوانیم آیزو، این اصلی نیست. ها فالحال اگر ما CD یا DVD هر چیز پرتم سیستم ما او را نمیشناسه، یعنی قبول کرده نمیتونه و ما شما زود استفاده کرده نمیتونه. اگر خود ما خواسته باشیم خب پس ما این استقامت رایت کلیک میکنیم از اینجا برش میگیم انیبل. اگر یک یوزر می باشه استاندارد یوزر، فرض کنیم ما شما میریم سویچ یوزر صدا یوزر صدا میای بالای کامپیوتر بالای د یوزر خود داخل میشه د یوزر خود که داخل شد اگر در قسمت مای کامپیوتر میاد اینجا CD DVD درایو قرار نداره. این میفهمه که از کدام طریق بند شده، صحیح سنی خب میفهمه که نه DVD درایو اما بند است بالای من بلاک شده. میره در قسمت منیج در اونجا منیج رفته نمیتونه به خاطر که چی هست استاندارد یوز. ببینید در هر درس ما شما بر شما فرق بین استاندارد و ادمنستریتور معلوم شده واضح شده. اوکی میکنیم و بعد اوکی یعنی به این معنی دیگه که اگر خواسته باشم بازم فال ساخته نمیتونه. در قسمت سویچ یوزر و دوم دیگه هم واضح است دیگه که در یک وقت زمان از سیستم که یک یوزر کار یافته میکنه. ادمنستریتور کارش خلاص شد و دیسیبل میکنم میره پیش کار خود. پس کو اگر استاندارد میه وجود کدام کار کرده نمیتونه. این اگر خواسته باشه رایت کلیک پس برش میگه انیبل و می در قسمت مای کامپیوتر یک ریفرش یکی دیگه هم ریفرش یکی دیگه هم اونم صحیح است. خب بعدا بخش بعدیش این را فهمیدیم how to disable or enable ports. فالحال پورت های مختلف دارم USB پورت ها در سیستم خود میخوایم که یارا غیر فعال بسازم تا اینکه یوزر استاندارد از فلش چیز کار گرفته نکنه.
میاییم در این قسمت در اینجا داریم یونیورسال سریال بس کنترل. بالای این استقامت کلیک کرده این کلش پورت هست. رایت کلیک از اینجا برش میگیم دیسیبل. ای را میگیم دیسیبل، ایشا میگیم دیسیبل، چیزی که هست نیم. فلحال یکی دو تا سه چهار و چند دانه از اینجا؟ 4 دانه. این دیگه شما به خاطر موضوعات میتونی کلش غیر فعال بسازی، فقط به خاطر غیر فعال ساختنش از اینجا برش میگی دیسیبل. بعداً یس. ها اونمو فکر کنم در اون پورت که ماوس مثلا اونو رو غیر فعال ساختیم از اون کار گرفتن. پس به خاطر فعال ساختنش این دیگه ماوس داریم از این طریق نیست. این خب میتونه انیبل دیسیبل بسازه اما استاندارد باز نمیتونه. خب این هم پورت ها بود که چطور ما شما دیسیبل. اگر خواسته باشیم که استاندارد یوزر ما از میوزیک چیزا بیغم شوه، یعنی نتونه که از آدیوی سیستم ما کار بگیره، باز می‌ایم اینجا داریم به نام ساوند ویدیو اند گیم کنترلر. بالای از استقامت کلیک کرده اینی آدیو گا کس رایت کلیک برش میگیم دیسیبل. بازم هر چی که کنه دیگه ساوند نداره. اینی بتونیم هم ساوند میتونیم که غیر فعال بسازیم. و بعدا موضوع بعدیش کیبورد و مایس فهمیدن که چطور. اما یاد دقیق باشین که مقطعی است این کیبورد ماوس. مقطعی چه قسم که ریستارت کردیم پس به شکل اتوماتیک چی میشه؟ انیبل میشه. اما در این استقامت اگر پورتا رو شما غیر فعال میسازیم یا سی دی درایو خود به این صورت که ریستارت هم میکنیم و پس انیبل نمیشه. خب در این قسمت آمده و این یک چیز واضح است که باید همونطور شود. اگر خود ادمنستریتور کیبورد بند بسازه پس خودش نتونه کور فعال بسازه خب نشده. یعنی من در قسمت نتورک ادپتر، در صورتی که من در نتورک وصل می باشم خواسته باشم که از نتورک خارج شوم این ضرور نیست که من لاین بکشم مستقیم از سیستم خود. فقط از اینجا بیایم برش چی میگیم؟ دیسیبل. از نتورک خارج میشی پس که می انیبل میگی پس در نتورک داخل میشی. بیشتر اوقات در دسکتاپ اگر می باشیم میتونی عمل. خب واسه دیگه این بود how to disable removable devices، همچنان enable و disable the ports و بعض چیزا که دیگر هم